سلام، روزتون بخیر. من آرش آروینم و قراره که توی این ویدیو راجع به خودروی پاتریوت صحبت کنم باهاتون. اول از همه از مهندس طباطبایی تشکر میکنم بابت اینکه منو قابل دونستن و خودروی پاتریوت رو در اختیارم گذاشتن. ماشین توی 3 روز گذشته دست من بوده و باهاش یه سفر نسبتاً طولانی و سخت رفتم. تمام چالش‌ها رو داشتم. اتوبان رانندگی کردم، جاده معمولی رانندگی کردم، جاده خاکی رفتم، شیب زیاد، گل و ارتفاع. و به عنوان یک یوزر قرار نظر خودم رو بگم. من اصلا آدم تخصصی و فنی نیستم. نمیخوام بهتون بگم چه اسب بخار چیه، نمیدونم فلان بیساره. این چیزها رو قبل از من آدمای گنده‌تر انجام دادن. سعی میکنم چیزایی که به عنوان یه آدم معمولی از این ماشین حس کردم رو در اختیار شما بذارم. اول بذارید معایبش رو بهتون بگم. معایب این ماشین یکی یکی بریم جلو. اولین عیب ماشین اینه که من شنیدم قطعات پلاستیکی این ماشین مثل داشبورد، فرمون، تو دریا و بچه گلگیر به اضافه سپر عقب و جلو توی ایران تولید میشه. اینجا لازمه که بگم این هم ما میگیم حمایت از تولید داخل، ولی خب تولید کننده داخلی ما ریده با این سپری که درست کرده. سپری که من با دست میتونم از جا بکنمش. این یعنی این که قطعات پلاستیکی هر چیزی که توی این ماشین هست فوق العاده بی‌کیفیته. یعنی از داشبورد بگیر، سپر، جلو پنجره، گلگیرا، رکاب بغل، همه اینا چیزای مزخرفی هستند و توی بلند مدت هم تغییر شکل قرار بدن، هم توی تصادف هیچ استفاده نمیکنن، هیچ کاری نمیکنن. توی تصادف هیچ کاری نمیکنن و در نهایت با کوچکترین ضربه به هر جایی خورد میشه میریزه پایین. اوکی. حس شخصی رو میخوام بگم، نه اینکه بحث خیلی تخصصی بکنم. این AFR نسبت ایر فیل ریشیو یا همون نسبت هوا به سوخت توی این ماشین توی از دور حالا 2000 ما اگر بخوام بگیم تا دور تقریبا 4700 800ش که بیشترین گشت هم تو اون دورا داره، مقداری لینه یا در اصطلاح سوختش کمه و این هم توانو خیلی میگیره، همین که باعث میشه که عمر مفید این ماشین خیلی کم بشه، عمر مفید انجینش خیلی کم بشه. خب بچه‌ها، اینجا میبینیم که رودری ماشین که کیفیتش برای یه ماشین روسی خیلی معقوله، چون روسا میدونید که دنبال دوام کارن، دنبال ظرافت نیستن. اینو از قدیم داشتن و فکر میکنم با توجه به اینکه ماشین از یه دور موتوری به بالا صداش خیلی زیاد میشه، این ماشین به نظر من باید از کارخونه دمپینگ شده بیاد بیرون، اما نشده. این ماشین توی سرعت 120 کیلومتر به بالا فوق‌العاده بی کنترل میشه. یعنی یا این ماشین رو نخرید اگر قراره تند باش رانندگی بکنید، یا اگر خریدید تحت هر شرایطی ازتون خواهش میکنم بیشتر از 120 کیلومتر رانندگی نکنید. اما زیر 100 کیلومتر یه ماشین فوق‌العاده چسبناکه. یعنی من توی جاده های پیچ پیچی این ماشین رو خیلی تند روندم، امکان نداره که از ماشین از سطح زمین جدا بشه. فوق‌العاده چسبیده و هندلینگش خیلی بالا بود. نکته دیگه تکونای بیش از حد ماشینه که خب بالاخره فنرهای شمش یا همون اگه درست بگم پارابولیک تکون دارن. تو سیستم صندلی عقب این ماشین این تکونا برای سرنشین آزاردهنده است. پس خودتون رو آماده یه ماشین پرتکون بکنید. پرتکونی که دارم میگم اگه بخوام تشبیه کنم مثل رونیزه، از رونیز کمتر تکونش، ولی اگه بخوام مثلا با لندکروز اتاق 100 مقایسه بکنم این ماشین خیلی تکون میخوره. یه نکته باحال دیگه اینه که تمام سیستم های کیفیت سرنشین در این ماشین به سمت گرما حرکت میکنه، چون ماشین روسه، توی روسیه همیشه فصل سرد هست. پس این ماشین دارای سیستم گرمایش فرمونه، گرمکن صندلی داره، هم برای دوتا صندلی جلو هم برای دوتا صندلی عقب.
گرمایش صندلی عقب از کنسول وسط کنترل میشه. همینطور خروجی کولر جدا داره. یه نکته دیگه این ماشین اینه که شما کولر رو نمیتونی تنظیمش رو بیشتر از 22 درجه بکنی، یعنی از 22 درجه به محضی که بچرخونی چیک میشه بخاری و این خب توی ماشین روس طبیعیه، اوکیه. اما توی ایران ما کشور گرمسیری هستیم، این نکته میتونه آزاردهنده باشه. توی ماشینای روس ورود گرما به کابین یه حسن حساب میشه، یعنی نیاز نیست شما بخاری تو روشن کنی، زیر پای شاگرد و راننده با گرمای موتور گرم میشه. اما توی ایران این یه باگ بزرگ. شما اگه بخوای با این ماشین بری کویر باید کفشاتو در بیاری، جورابات هم در بیاری، پنجره هم باز بکنی که این گرماه تو رو کلافه نکنه و کف پاهات نسوزه. با توجه به اینکه قیمت ماشین تو این روزی که من دارم با شما صحبت میکنم 0 کیلومترش 870 میلیون تومنه، باید با رقیبای شبیه خودش مقایسش بکنیم. رقیباش اصلا سمت ماشینای 6 سیلندر نرید، کار اشتباهیه که یک لندکروز اتاق صد رو با این ماشین مقایسه کنیم. آره لندکروز اتاق صد خیلی بهتره، اما مقایسه کردنش فوق العاده اشتباهه. بیاید با سوزوکی ویتارا مقایسش کنیم. من از سال 88 پدرم سوزوکی ویتارا داشت تا سال 97. این ماشین خیلی ماشین با کلاسی، خیلی خوشگله، ولی به درد آفرود نمیخوره. نقطه مقابلش این ماشین اصلا ماشین با کلاسی نیست و فقط طراحی شده برای آفرود. یعنی من پیشنهادم اینه شما اگر یه روز یواز خریدید، یواز پاتریوت خریدید، به چشم یک تراکتور نگاش کنید. ماشین رو پارک کنید گوشه خونه، تجهیزات مسافرتیتون هم توش بریزید، یه ماشین دیگه هم داشته باشید. روزی که قرار شد سوار بشید بیاید تراکتور رو روشن کنید، برید سر مزرعه کارتون انجام بدید، برگردید دوباره پارکش کنید. نقطه جذابش واسه من کروز کنترل بود که خیلی حال میداد بهم. توی اتوبان تمام مدت کروز کنترلم روشن بود، پاهامو آورده بودم عقب و میدونید که کروز که روشن میشه دیگه نه شما نیاز داری گاز بدی، نه کلاچ بگیری، نه ترمز بگیری، هیچ. و انگشتای پام اون پایین این شکلی میگردم، دو تا پاهامو این شکلی انجام میدم. محدود کننده سرعت داره و اینا همه از روی فرمون کنترل میشن. دو تا سیستم خیلی باحال داره. یکی سیستم ضد لغزشه، سیستم ضد لغزش که اینجا وقتی شما روشنش بکنی به صورت اتوماتیک روشن هست، میتونید خاموشش بکنید. سر پیچا وقتی یکی از چرخ‌ها شروع میکنه به هرزگردی گازو قطع میکنه، اجازه نمیده شما گاز بدید و این باعث میشه که ماشین از لیز خوردن وای میسته، جلوگیری میکنه از لیز خوردن ماشین. سیستم بعدیش که اسمش آفرود، اینجا کلیدش نوشته آفرود، مثل ماشینای اتومات. ماشینای اتومات همواره علاقه دارن سرعتشون زیاد بشه و فرض کنید قراره یه سرپایینی پیچ پیچی طولانی رو بیاد و نمیتونید شما همش هی ترمز بگیرید. وقتی اینجوری بیاد پایین که برسی لنتا تموم شده. به خاطر همین اومدن یه کلید محدود کننده گذاشتن که ماشین دور موتورش از یه حدی بالاتر نمیره دیگه و شما میتونید با کمترین ترمز اون مسافت رو بیارید. توی اینم سیستم آفرود داره که به شما اجازه میده که توی مسیر کمترین میزان ترمز رو بگیری و دور موتورت از یه حدی بالاتر نره. خیلی‌ها گفته بودن که ماشینای روس توی ایران، چون ماشینای روس برای دمای روسیه طراحی شدن، توی ایران ممکنه جوش بیارن. من تکونی توی آمپر این ماشین ندیدم، یعنی همین جایی که الان هست بود. من رفتم سفر رو برگشتم، توی سربالایی همین بود، کولر روشن بود، همین بود، کولر رو خاموش میکردم، گاز میدادم، تخت گاز میافتم، آمپر اصلا تکون نخورد. که این ملزم اینه که ماشین در منطقه گرمسیری تست بشه که اگر شرکت سروش دیزل با من همکاری بکنه، یعنی نگه فقط بعد ماشین ما رو گفتی و دوباره به من ماشین بدن، من توی 2 هفته آینده با همین ماشین ولی خودرو پیکاپش، اتاق نداره، وانت 2 کابین، میخوام برم کویر. اگر بشه ماشین رو به من بدن و این برنامه کویر من اجرا بشه، بهتون توی قسمت دوم این فیلم میگم که خودروی پاتریوت در هوای گرم ایران آزاردهنده میشه یا نه.
ماشین 2 تا ایربگ داره برای سرنشین جلو و راننده. فریم سقف قابلیت نصب سانروفو داره، علامت جاش هم گذاشتن توی سقف، ولی توی این تودوزیه هیچ چیزی نیست. اینجا هم نگاه کنید، اونجا هم توی فیلم معلوم بشه این تودوزیه سقف خیلی بده، خیلی بده. آها، ماشین کاتافش قطع کنید دق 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 نداره، روی دور موتور 5500 میمونه و این خیلی خوبه برای زمانی که شما میخواید توی شیب عرضی کویر مثلا بری، ماشین کم و زیاد میشه دور موتورش، یعنی دور موتور نصف میشه دیگه اونجا. این اون شکلی نیست، یعنی خیلی شبیه نیسان سافاری 2009 داره کارش انجام میده و کاتاف دد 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 نداره. اینم یکی از حسناش بود. مصرف سوخت ماشین توی این 1000 کیلومتر ماشین زیر پای من 118 سوزوند. حالا میگیم که من گاز دادم، من تند رفتم، ولی درست نیست دیگه. ماشین 4 سیلندر که البته به خاطر همین 4 سیلندر اگه ماشین 6 سیلندر بود مصرفش کمتر میشد، چون زور کمتری میخوای بزنی تا برسی به اون سرعتی که تو ذهنت هست. تو ماشین 4 سیلندر 2700 سی سی 118 خیلی زیاده. این اگر بره توی کویر میشه 160 و مصرف فوق‌العاده بالا و باک فوق‌العاده کوچولو. 60 لیتر باک جا میگیره، نهایت 65 لیتر جا میگیره. یه چیز باحالی هم که این ماشین داره، شیشه جلو از اون سیمای المنتی داره. تو ایران من ندیده بودم تا حالا، یعنی هیچ وقت ندیده بودم، اولین بار دارم میبینم که شیشه جلوی ماشین المنت گرم کن داره یا یخ بر داره. یعنی ماشین شیشهش که یخ بزنه، اینو بزنی شیشه جلو هم مثل اون شیشه های عقب یخش میره. اما این ماشین طراحی شده برای آدمای قد بلند. چجوری راحت سوار میشن، راحت فرمون بالا پایین میشه، فضای پا خیلی خوبه، سرنشینای عقب فوق العاده جای پای زیادی دارن و راحت 4 تا خانوم میتونن اون عقب بشینن. آقا رو نمیگم چون ممکنه مثلا آقایی خود پهن باشه. خودروی پاتریوت از نظر شتاب اگه بخوام مقایسه بکنم، شتاب شبیه سمنده. با اینکه یک موتور 4 سیلندر 2700 سی سی داره، شتابش خیلی خوبه نسبت به جستش و من هر جا که دوست داشتم گاز میدادم و ماشین راه میرفت، راه خوبم میرفت، تو دنده 2.3 هم تیکاف میکردم. اما این شتاب توی سرعت 100 به بالا فوق العاده آزاردهنده است. یعنی شما میخوای سبقت بگیری یا باید دنده معکوس خیلی شدید بدی، 5 بکنی 4 گاز بدی رد بشی بری، یا با 5 طول میکشه تا به سرعت دلخواهت برسی. دید ماشین برای راننده و سرنشین، مثلا من سمند داشتم سالها، سمند یه ستون خیلی بد داره که شما توی چهارراه وقتی میخوای بپیچی ممکنه اون گوشه رو نبینی، موتور، عابر پیاده یا ماشین تصادف کنه. این ماجرا توی پاتریوت نیست، انقدر دید خوب و وسیع بهت میده که خیالت راحته و میتونی راحت همه جوره رانندگی بکنی. 2 تا آینه بغل خیلی خوب داره، دوربین دید عقب به صورت فابریکی داره که اینات کمکت میکنه تو پارک کردن و اینا. روز اولی که ماشین رو گرفتم به نظرم خیلی ماشین زشتی بود، ولی خب 2-3 روز طول کشید و باش ارتباط برقرار کردم. انقدر ارتباط برقرار کردم که زنگ زدم به مهندس طباطبایی، گفتم که آقا من اگه از این ماشین بخوام و پول نداشته باشم چیکار میشه کرد؟ نظرم این بود که شرایطی به ما قسطی بدید ماشین و گفت که اوکیش میکنم. یعنی انقدر من از این ماشین بعد از 3 روز سوار شدن خوشم اومد که الان دارم به خریدن یکیش فکر میکنم. نمیدونم شما دوست دارید بخرید، دوست ندارید نخرید، اصلا راجع به این موضوع نظر نمیدم. این ماشین یه سری المانا داشت که من خوشم اومد، یه سری هم ضعفا داره که اون ضعفا به نظر من قابل چشم پوشیه و چون ماشین صفره حتی اگر بی‌کیفیت ترین حالت رو هم داشته باشه 5 سال به من سواری خوب میده. خیلی ها میان مقایسه میکنن که مثلا با این پول پاتریوت صفر بخریم یا هایلوکس مثلا 2005 بگیریم. من عاشق تویوتا، اینو شما از همه بهتر میدونید. اما تویوتا ماشین 2006 یعنی نزدیک به 20 سال عمر کرده و کیفیت ماشین صفر رو بهتون نمیده. شاید هم این توجیه منه. برند تویوتا برند ثابت شده ایه و هر جوری هم بخوایم با پاتریوت مقایسش بکنیم تویوتا برنده میشه. اما من به شخصه با اینکه عاشق هایلوکسم، اگه قرار باشه پول بدم و ماشین بگیرم پاتریوتو برمی‌دارم.
شیشه ها هر 4 تاش برقیه، شیشه های عقب تا نصف میاد پایین که این باگه. بالاخره من همسفرایی دارم که یه موقع همسفرایی داشتم تو این سفر که دلشون می‌خواست تو هوای مه‌آلود از پنجره ماشین با اینکه کار خطرناکه بیرون بشینم، ولی شیشه عقب اجازه این کار نمیداد و تو ذوقشون خورده بود این قضیه. سیستم پلس خلاص کن جلو که دیفرانسیل جلو رو توی مدار میاره برقیه، یعنی از این وسط شما میتونی انتخاب کنی ماشین 4 چرخ میشه که ما اصطلاحاً بهش میگیم کمک سبک، یا 4 چرخ سنگین میشه که همون کمک سنگین و دور موتور رو کم میکنه، دور موتور زیاد با دنده کم و ماشین قوی قدرتی میشه. همه چیز از همین جا اتفاق میفته، نیاز نیست مثلا خیلی از ماشینا پیاده شین پلس خلاص کن و بس کنید. ماشین به نظر من احتیاج به هیچ چی نداره. شما خیلی دوست داشته باشید میتونید جلوشو وینچ ببندید. شنیدم که بچه‌ها دارن روی طراحی سپرش کار میکنن. دیفلاک داره این ماشین به صورت آپشن، قیمتش 35 میلیون تومنه و 3.5 میلیون تومن هم هزینه نصبشه. گیربکس دستی 6 دنده داره که 5 تا جلو میخوره، یکی عقب. ماشین رو توی کاتالوگ 150 اسب بخار روی موتور زده بود که من داینو بردمش، 117 هست نشون میدن توی فیلم ها میبینیدش یا شاید هم دیده باشید. دو اینکه شما تصاویری که از این ماشین دیدید همه کوچولوتر از واقعیتن، یعنی این ماشین خیلی گنده تر از اونیه که شما توی تصاویر و دنیای اینستاگرام و یوتیوب و فیلم و عکس و این چیزا دیدیدش. توی واقعیت ماشین خیلی گنده ایه و توی ترافیک که میرید همه نگاهتون میکنن، یا کنار خیابون که پارک کردید همه چشما برمیگرده سمت این ماشین. برای من جذابه، شاید برای کسی جذاب نباشه. خیلی‌ها گفته بودن که نمیدونم روسا ماشین خوب نمیدن و فلان و بیسار. چرا والا ما هر چی ماشین روس دیدیم، حالا اون غزال رو ولش کنید، غزال به خاطر اینکه اومد تو ایران خراب شد. ما هر چی ماشین روس دیدیم ماشینای خرکاری بودن، ماشینای لاکچری نبودن. خیلی‌ها میگن تو خود روسیه این ماشین رو نمیخرن. بله، چون تو روسیه بنز جی ریخته، نمیدونم فورد ریخته، 1000 تا ماشین روز دنیا ریخته. منم اگه ماشین روز دنیا باشه هیچ وقت سوار این نمیشم، ولی ما الان داریم تو ایران صحبت میکنیم. تو ایران ماشین روزی وجود نداره. پس یکی از اجبارهای ما اینه که باید ماشین یواز بی‌کیفیت رو سوار بشیم، چون از بقیه بهتره. بقیه چیه؟ سوزوکی ویتارای هایلوکس، نمیدونم تونلند، اوورلند، این چیزای چینی و این جور ماشیناست. با کروزا اصلا نمیخوام مقایسهش کنم. مثلا اشتباهی که این ماشین رو با ماوی مقایسه بکنی یا با اتاق 80 مقایسه کنی. اتاق 80 خیلی ماشین قولیه، اما من اگه بخوام ماشین بگیرم هیچ وقت نمیرم اتاق 80 900 میلیون تومانی بگیرم، اما 900 میلیون رو بابت این ماشین پول میدم. خیلی پول 900 میلیون تومان ها، ولی یه بار آدم میگیره حداقل 5 سال با خیال راحت سوارش میشه. یه موضوع دیگه، من لای حرفام بهتون یه تقلب برسونم. اون سالی که من خودروهای مسافرتی که خودروهای لندکروز داشتم اجاره میدادم به توریستا، من یه سری لندکروزهای تراپی درست کرده بودم، توش تجهیزات کامل فقط به توریستا اجاره میدادم. این ماشینا همه 30 سال به بالا بودن و بیمه بدنه نمیشدن، نه بیمه سرقت میشد نه بیمه بدنه. به خاطر همین بیزینس من خوابید. پیشنهادم اینه حالا که داره مرزا باز میشه، دارن دوباره ویزا میدن به خارجی‌ها میان، اگر سرمایه‌ای دارید که تو فکر رشد اقتصادی هستید و میخواید به کشورم کمکی کرده باشید و نمیخواید دلالی بکنید، شما 5 تا از این ماشینا بخرید، یه وبسایت خوب 2 زبانه آلمانی، فرانسوی، انگلیسی، یعنی 3 زبانه درست بکنید، ماشین رو بدون راننده اجاره بدید، روزی 80 یورو هم میتونید ازش پول در بیارید. یعنی 5 تا از این ماشینا بخرید، بیمه کامل بکنید، جوری که اگر اون آقای توریست برد ماشینو آتیش زدم شما قصه نخورید، ماشین صفر دیگه، هیچ چیش نه خراب میشه نه هیچ چیش میشه، بیمه‌ام که هست راحت میبره سوار میشه میاد ایرانو میگرده باش. کافیه قرارداد خوبم اولش تنظیم کنید که از نظر قانونی به مشکل نخورید و سلام. من لندکروز 30 ساله رو میدم، هر سری میرفت یه بار رادیاتش سوراخ میشد، یه بار جنت فلانش پاره میشد، روغنش میریخت، بیمه نداشت که یارو میزد ماشین آتیش میزد، همونجا سوئیچ و سوار هواپیما میشد میرفت، من هیچ کاریش نمیتونستم بکنم. قراردادم هم یه جوری بود که مثلا من میگفتم ما تو ایران خیلی قوانین پیچیده‌ای داریم، تو فرودگاه میگیریمت، و در صورتی که هیچ کاریش نمیتونستیم. حتی پلیس میگفت تو به چه جرأتی برداشتی ماشین رو دادی به خارجی بره. یعنی این شکلی ما کار میکردیم.
دیگه امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه. دست تنها بودم، فیلم بردار نداشتم. ببخشید اگر بی کیفیت شد. تمام تلاشمو کردم که صادقانه فقط تجربه‌مو در اختیارتون بذارم. امیدوارم به دردتون بخوره. هر نظری که دارید زیر این ویدیو برام بنویسیدش. خوشحال میشم که این کار رو بازم انجام بدم. بازم برای شما از تجربیاتم بنویسم. ارادتمند همیشگی شما، آرش آل.